سلام دوستان، توی این نماوا میخوایم به نصب و بررسی توزیع فدورا بپردازیم. این توزیع شروع توسعه‌اش از کشور آمریکا بوده. یه توزیع مستقله، یعنی بر پایه یک توزیع دیگه نیست. از معماری‌های مختلفی از جمله x86-64 پشتیبانی میکنه و به همراه میزکارهای مختلفی هم میتونیم نصبش بکنیم. حالا بیایید بدون معطلی بریم سراغ نصب و بررسی این توزیع. اینجا من شروع میکنم به ساخت یک ماشین مجازی جدید و اینجا پرونده ایزوی توزیع رو انتخاب میکنیم و به این شکل اسمش هم که تشخیص داده میشه 20 گیگ هم فضا بهش اختصاص میدیم و میایم یک مقدار رم بیشتر و تعداد پردازنده های بیشتری رو هم بهش اختصاص میدیم و به این شکل منتظر میمونیم تا ماشین مجازیمون ساخته و روشن بشه و تمام صفحهش هم میکنیم. خب الان ما میایم این گزینه استارت فدورا ورکستیشن لایو رو انتخاب میکنیم و به این شکل الان میزکار گنوم رو توی فدورا داریم و منتظر میمونیم که نصب کنندش هم بیاد بالا. خب الان نصب کنندش هم برای ما تقریبا میشه گفت که باز شده و به این شکل میتونیم مراحل نصب رو با همدیگه پیش بریم که حالا یه مقدار متفاوت هستش، ولی به هر حال ما که خب توی اوبونتو نتونستیم زبان فارسی رو داشته باشیم، ولی از اونجایی که الان فدورا رو هم مثل اوبونتو با میزکار گنوم داریم و گنوم هم پشتیبانی خیلی خوبی از زبان فارسی داره، پس بیاید اینجا هم زبان فارسی رو انتخاب بکنیم. البته مثل این که در واقع این بخش با مرورگر داره اجرا میشه و یه خورده حالا اذیت میکنه، ولی به هر حال ما الان اینجا فارسی رو داریم، انتخابش میکنیم اگه انتخاب بشه، بله، و نکست رو میزنیم. خب حالا اینجا هم دوباره نکست رو میزنیم و اینجا ما نمیخوایم داده هامون رو رمزنگاری بکنیم، واسه همین باز هم نکست رو میزنیم و در نهایت اینجا Erase Data and Install رو انتخاب میکنیم. تا اینجای کار که از نصب کنندش خیلی راضی نیستم، چون که به نظرم بیش از حد سادهش کردن و هیچ جزئیاتی رو عملا ما نمیتونیم از مراحل نصب ببینیم و موقع انتخاب کردن ترجیحات قبل از نصب هم در واقع خیلی دستمون باز نیست. خب الان دیگه فکر میکنم تقریبا آخرای نصب باشه، چون که داره بارگذاری کننده راه اندازی یا همون بوتلودر رو نصب میکنه و خب موقع انتخاب ترجیحات قبل اینکه نصب آغاز بکنیم میتونست از ما بپرسه که ما آیا مایل هستیم که بوتلودر نصب بشه یا خیر. توی خیلی از توضیح‌های قبلی که بررسی کردیم این سوال از ما پرسیده میشد قبل از نصب، ولی خب گفتم این نصب کنندش بیش از حد ساده شده و چنین چیزهایی رو از ما نپرسید. به هر حال ما باز هم منتظر میمونیم تا نصب ادامه پیدا بکنه و در نهایت به پایان برسه. خب دوستان، نصبمون به پایان رسید و اینجا از حالت لایو خارج میشیم و احتمالاً الان یه ریستارتی باید انجام بشه که اگه انجام نشه هم ما خودمون به این شکل میایم و به صورت دستی از اینجا انجامش میدیم تا فدورا رو به صورت نصب شده داشته باشیم و به بررسیش بپردازیم. حالا این الان خیلی کنده و بله اینجا ریستارت رو میزنیم و منتظر میمونیم که ریستارت بکنه و دوباره بیاد بالا.
خب الان ما فدورا رو به صورت نصب شده و مثل اینکه به زبان فارسی داریم و حالا اگه مثلا من از اینجا تنظیمات رو بتونم باز بکنم، بله اینجا میبینیم که محیط فارسی شده کاملا و این واقعا برتری فدورا نسبت به اوبونتو رو نشون میده. حالا اینجا من گزینه‌ای واسه ورود به تنظیمات نمیبینم، به هر حال اینجا خوش آمد داده به ما و این خوش آمدگوییش رو طی میکنیم ببینیم که چی میگه. خب اینجا میذاریم صفحه کلیدمون روی انگلیسی بمونه و حالا خدمات مکانی رو خاموش میکنیم ولی گزارش خودکار اشکالات رو میذاریم حالا روشن باشه و منطقه زمانیمون رو هم اگه بتونیم ایران انتخاب میکنیم که حالا مثل این که باید اسمش رو وارد بکنیم که خب من تهران وارد میکنم. حالا مهرآباد تهران که مثل که یه دونه تهران ایران آورده بود اینجاها. همین تهران ایران رو برای نمونه من انتخاب میکنم و بعدی رو میزنیم و مخزنای سوم شخص هم آره چرا که نه به کار میاندازیمشون و میریم توی مرحله بعدی که حالا یه خورده کنده و اینجا آره حساب کاربریمون رو میخواد بسازه که من برای نمونه مینویسم یوزر به این شکل. همینطور که میبینید محیطش کاملا و خیلی خوشگل فارسی شده و این واقعا لذت بخش. خب حالا من یه گذرواژه‌ای هم اینجا وارد میکنم، یه گذرواژه حالا ساده زیاد مهم نیست برامون، به قول خودش یه گذرواژه ضعیف وارد میکنیم. خب نه مثل این که قبول نمیکنه و حتما باید یه گذرواژه خوب وارد بکنیم که خب مشکلی نداره. من یه گذرواژه بهتر وارد میکنم که بپذیره از ما و به این شکل میپذیره و ما میریم مرحله بعدی رو استفاده از فدورا رو شروع میکنیم. خب الان فقط من چیزی اینجا نمیبینم توی میز کارمون و خیلی خالیه، حالا احتمالاً داره بالا میاد نمیدونم، چون الان من روی دکمه به اصطلاح ویندوز هم که میزنم اتفاقی نمیفته. حالا یه مقدار کند است و باید صبور بود دیگه. خب الان گردش کردن رو حالا میزنیم. معمولا من اینجور مراحل رو پرش میکنم ولی به هر حال حالا بذار این بار یه گردشی هم بکنیم. خیلی کنده دیگه چون از میز کار گنوم هم داره استفاده میکنه، سنگینه و کندیش واقعا خیلی زیاده. خب آره این کلید ویندوز رو هم مثل این که سوپر نامیده که خیلی هم عالیه و به این شکل ما اینو داریم دیگه، خیلی هم عالی. خب من کلید به قول خودش سوپر رو میزنم و اینجا نرم افزارهای پیشفرض یا به قول خودش کاره های پیشفرضی که داره رو میبینیم. لیبر آفیس رو هم به صورت پیشفرض نصب کرده. در کل نرم افزارهای پیشفرض نسبتاً میشه گفت زیادی داره. حالا ما وارد تنظیماتش میشیم، به این شکل تنظیماتش رو داریم که کاملاً فارسی همینطور که میبینید و حالا توی تنظیماتش کار خاصی ما نداریم و برنامه هاش هم که اکثرا برنامه های پیشفرض گنومن، حالا غیر از لیبر آفیس. مثلا ماشین حسابش رو برای نمونه ما اگر باز بکنیم ماشین حساب گنومه و تفاوت خاصی با ماشین حساب توی اوبونتو نداره. و حالا برنامه‌های دیگه هم اینجا هست، مثلا نرم افزارهاش رو میتونیم ببینیم و اینجا لیبر آفیس هم که حالا گفتم داریم و پایانه هم داریم. من خیلی در واقع دنبال معادل پارسی ترمینال بودم ولی خب خیلی دنبالش نرفته بودم و الان که این فارسی شده خب اینجا هم معادل پارسی ترمینال رو نوشته و اینجا آشنا شدم با معادلش که پایانه هست و خیلی هم معادل خوبیه. توی پایانش ما میتونیم یه دستوراتی بزنیم ببینیم که چجوری هست. برای نمونه من طبق معمول نوفش رو میزنم
و خب مثل این که نوفش رو نداره. حالا دستور بعدی رو بعد از ما بخواد که مثل این که نمیخواد و این خیلی عجیبه. الان اینجا فکر نکنم. عجب، کلا همینجوری موند. خب پایانش یه خورده عجیب غریبه، ولی به هر حال احتمالاً به خاطر کند بودن توزیعه که این مشکلات پیش میاد. ولی به هر حال حالا من نمیدونم فدورا از چه مدیر بسته‌ای استفاده میکنه و نمیدونم APT رو داره یا نه، که فکر میکنم نداشته باشه. اتفاقا حالا بذارید ما مثلا مرورگر پیش‌فرضش که فایرفاکس هست رو باز بکنیم و یه جستجوی انجام بدیم. میبینیم که برنامه‌ها خیلی کند توی فدورا باز میشن به خاطر سنگین بودن فدورا، که خب اینم به خاطر اینه که ما الان توی ماشین مجازی هستیم و منابعمون خیلی محدودن. و یعنی شما روی یک رایانه واقعی اگه رایانتون خیلی قدیمی یا ضعیف نباشه مشکل کندی خاصی نخواهید داشت. به حال من اینجا میزنم فدورا لینکس و توی ویکیپدیاش میریم ترجیحاً که توضیحات رو خیلی ساختار بندی شده برای ما نوشته. حالا اگه ما ویکیپدیاش رو داشته باشیم به این شکل میتونیم وارد ویکیپدیاش بشیم و حالا من اینو تمام صفحه هم بکنم که تجربه بهتری رو داشته باشیم. خب الان ما میبینیم که از مدیر بسته RPM فلت پک و OS3 استفاده میکنه که حالا با فلت پک ما میتونیم نرم افزارهایی رو خیلی قشنگ و تر و تمیز نصب بکنیم. از مدیر بسته های خوبی استفاده میکنه، ولی خب APT اینجا بینشون نیست و ما با APT نمیتونیم مثلا نوفش رو نصب بکنیم. حالا این برنامه نرم افزارهاش مثل این که یه خورده اذیت میکنه، ولی به هر حال توزیع خوب و باحال و پایدار و کاربرپسندیه. فقط یه خورده دست ما رو بسته گذاشته دیگه، بیش از حد ساده سازی شده، ولی به هر حال من که کاملا از این توزیع راضیم. حالا توی مثلا عملکرد بلند مدت شاید خیلی نتونه راضیتون بکنه، اینو ما نمیدونیم، ولی در کل ما توی نصبش مشکلی نداشتیم و بعد از نصب هم دیگه زبانمون کاملا فارسی شد دیگه. مشکلی که توی اوبونتو داشتیم و توی فدورا نداشتیم و از همین رو میشه نتیجه گرفت که فدورا تقریبا توزیع قابل قبول و خوبیه. بسیار بسیار سپاسگزارم که توی این نماوا هم همراه هم بودید. اگه نماوا براتون مفید بود خواهشمندم که بپسندیدش و حتما شما هم نظرتون درباره این توضیح رو توی بخش نظرات با ما به اشتراک بذارید و اگه دوست داشتید میتونید توی کانال هم مشترک بشید تا نماواهای بعدی من رو از دست ندید. تا نماواهای بعدی، خدایا رو نگهدارتون.